من دیگه به کسی امیدی ندارم. این رسولم آدمی مثل نویدو برات پیدا کرد. برای حمزه، سمین و برای رومی هم که آدم مناسبی پیدا میکنه. خب که چی؟ من خوشحالم مامان بزرگ. باید خدامونو شکر کنیم مگه نه؟ از دستشون راحت شدیم. اما دخترم، من اینو میخوام که قبل از این که از این دنیا برم تو سر خونه زندگیت بری. این چه حرفاییه که میزنین مامان بزرگ؟ چی کار کنم دخترم؟ فقط دلم انگار یه ندای بدی میده. شما که زن خیلی قوی هستین.